آیا تا به حال کسی را دیده که در موقعیت‌های مختلف شخصیت‌های متفاوتی از خودش به نمایش بذاره و یا در فضای مجازی با آواتارهای متفاوتی ورود پیدا کنه تا پنهان باقی بمونه؟ پروتئوس. امروز قدم به دنیای اسطوره‌ای می‌گذاریم که از ناتوانی در ثبات هویت و وحشت از کشف شدن برمیخیزد. عقده پروتئوس اصطلاح روان اسطوره‌ای که از افسانه پروتئوس برمیخیزد. پروتئوس فرزند پوسایدن، خدای دریا، نگهبان تمامی حیوانات آبی به ویژه فوک‌های دریایی است. او میتوانست با آسانی تغییر شکل دهد و قدرت پیشگویی داشت. تمام رازهای گذشته، حال، آینده را میدانست، اما هرگاه کسی میخواست از او پیشگویی رو بپرسد فوراً تغییر شکل میداد. گاه آتش میشد و گاه ببر، اژدها، آب، درخت، تا از پاسخ فرار کند. تنها زمانی که کسی بتواند او را محکم نگه دارد، اجازه فرار ندهد، پروتئوس مجبور میشد به شکل اصلیش بازگردد و حقیقت را بگوید. اما این کار تقریبا غیر ممکن بود، زیرا او با هر تغییر شکل بیشتر از دست گیرنده‌اش میگریخت. سرانجام پروتئوس در همین فرار دائمی از خودش هویت واقعی خودش را گم کرد و فقط قدرت تغییر شکل باقی ماند. دیگر نمیدانست واقعا کیست. هنگامی که ملانوس پس از پیروزی جنگ تروا در مسیر دریا گم شد، در مسیر بازگشت به دنبال پروتئوس او را گرفت و نهایتاً پاسخ مسیر را دریافت کرد. واژه پروتئوس از پیشوند پروتو که خود از پرو مشتق شده است گرفته شده، به معنای پیش، جلو، و پروتئوس به معنای کسی است که میتواند حرکات آینده دیگران را حدس بزند و مسیر آینده را بگوید. افلاطون در 399 قبل از میلاد از پروتئوس به عنوان استعاره‌ای برای کسانی که دیدگاهشان را عوض می‌کنند و از پاسخ مستقیم فرار می‌کنند استفاده می‌کند و به سقراط اشاره می‌کند. در دیالوگ‌های افلاطون سقراط مانند ملانوس عمل می‌کند. او طرف مقابلش را که مثل پروتئوس تغییر شکل می‌دهد و در گفتگوها مدام شکل و دیدگاهش را عوض می‌کند و از پاسخ مستقیم فرار می‌کند یا تعارف واقعی را نمی‌دهد رها نمی‌کند و تا رسیدن به تعریف ثابت و حقیقت از او دست بر نمی‌دارد. این استعاره نشان دهنده روش سقراطی است: پرسش‌های متوالی، فشار بر تعاریف و جلوگیری از فرار از پاسخ تا حقیقت از پشت نقاب‌های کلامی بیرون بیاید. در روانکاوی تست پروتئوس برای تشخیص اختلالات روانی به کار می‌رود. از آنجایی که بیمار ممکن است خود از بیماری خود آگاهی نداشته باشد، روانکاو برای فهمیدن مسئله پرسش‌های غیر مستقیمی را از بیمار به عمل می‌آورد که حتی به ظاهر ارتباطی با بیماری او ندارد، ولی به درمانگر کمک می‌کند تا به حل مسئله نائل آید. مانند منالاوس که پروتئوس را نگاه داشت، روانکاو بیمار را مجبور به بازگشت به واقعیت می کند. منالاوس به سراغ پروتئوس می رود و هنگامی که پروتئوس خواب است به او حمله می کند و او را به بند می کشد. پروتئوس به محض بیدار شدن به حیوانات مختلف و آب و درخت و چه تغییر شکل می دهد، در حالی که منالاوس او را رها نمی کند، تا اینکه نهایتاً پروتئوس تسلیم شده و باز هم به پرسش او پاسخ نمی دهد. منالاوس مستقیما از پروتئوس سوال نمی پرسد که مسیر خانه را به من نشان بده، بلکه به این گونه سوال می پرسد: کدام یک از خدایان است که مانع بازگشت من به خانه می شود؟ چون می داند آن خانه کجا سکنا دارد و چرا. پروتئوس به پرسش‌های به ظاهر ساده پاسخ می دهد، در حالی که همینها او را به پاسخ نهایی راهنمون می شود. و اما در روانشناسی اجتماعی اثر پروتئوس پدیده‌ای را توصیف می‌کند که افراد با تغییر هویت در فضای مجازی زندگی می‌کنند و این پدیده رفتار آنها را مورد بررسی قرار می‌دهد. این پدیده برای نخستین بار توسط نیکی و جرمی بلنستون در سال 2007 تبیین شد. فضاهای مجازی همچون بازی‌ها و چت‌روم‌های آنلاین به طور فزاینده‌ای به اشخاص اجازه می‌دهند که خود را تغییر دهند تا از این راه با بازنمایی دیجیتالی متغیری که از خود ارائه می‌دهند انتظارات جدیدی را که دیگران از آنها دارند را برآورده سازند. اثر پروتئوس نشان داد چگونه ظاهر آواتار در دنیای مجازی بر رفتار واقعی تاثیر می‌گذارد. این پژوهش نشان داد کاربرانی که آواتارهای بلندتری داشتند
در مذاکرات تهاجمی‌تر رفتار می‌کردند و کاربرانی که آواتارهای جذابتری داشتند اعتماد به نفس بیشتری نشان دادند. اثر پروتئوس منجر به شکل‌گیری عقده پروتئوس در زندگی مدرن می شود. شخصی که در محل کار یک شخصیت دارد و در خانه شخصیت دیگر و در دوستی ها کاملا متفاوت عمل می کند، یا فردی که در شبکه‌های اجتماعی چندین پروفایل جعلی دارد و با نام و حتی جنسیت و سن غیر واقع و هر کدام را برای گروه خاصی از افراد استفاده می کند. کسانی که از عقده پروتئوس رنج میبرند ویژگی‌های مختلفی را دارند. ویژگی افرادی که دچار عقده پروتئوس هستند به شرح زیر است: 1. ترس شدید از قضاوت شدن. 2. تغییر مداوم رفتار در محیط‌های مختلف. 3. احساس پوچی. 4. وابستگی به تایید دیگران برای شناخت هویت خود. 5. اجتناب از روابط عمیق و ترس از کشف شدن. این عقده تنها یک پدیده فردی نیست، بلکه ریشه در ساختارهای فرهنگی و اجتماعی دارد. فشار برای تطبیق با هنجارهای اجتماعی، تعدد هویت‌های مجازی و مصرفی شدن هویت افراد را به ساخت خودهای کاذب وامی دارد. این فرایند به بی‌هویتی و از خود بیگانگی عمیق منجر می شود. نشانه‌های هشدار شامل خستگی از نقش بازی‌های اجتماعی، ترس از خلوت با خود واقعی و سردرگمی در انتخاب هاست. این حالت‌ها نشان دهنده اسکیزوفرنی اجتماعی و گسست از خویشتن اصیل است. در جوامع دیکتاتوری این بحران تشدید می شود. خودسانسوری ناشی از ترس از آسیب سیاسی و اجتماعی منجر به اضطراب، افسردگی و شکاف بیشتر بین خود درونی و بیرونی می شود. این وضعیت سلامت روان فرد و اعتماد اجتماعی را به طور همزمان تخریب می کند. و اما در پزشکی سندرم پروتئوس یک ناهنجاری ژنتیکی نادری است که در اثر جهش تصادفی ژن AKT1 ایجاد می شود. باعث رشد نامتناسب و نامتقارن اندام‌ها، استخوان‌ها و بافت‌ها و منجر به بدشکلی‌های پیشرونده در بخش‌های مختلف بدن می‌شود. این بیماری نخستین بار در سال 1976 توسط جان روجرز در یک متن پزشکی نامیده شد و در سال 1979 به طور کامل توصیف شد و نام سندرم پروتئوس از توانایی تغییر شکل و تبدیل شدن پروتئوس به هر شکل تا هویت واقعی خود را پنهان کند گرفته شد. این سندرم نیز با الگوهای رشد متغیر و غیر قابل پیش بینی در بیماران شناخته می شود. ژوزف مریگ، معروف به مرد فیلمنما، مشهورترین مبتلا به این بیماری بود که در فیلم The Elephant Man دیوید لینچ 1980 به تصویر کشیده شد. مردی که علی‌رغم بدشکلی‌های جسمانی، روح زیبا و هویتی ثابت داشت. در سندرم پروتئوس پوست و سایر بافت‌ها به صورت نامتقارن رشد می‌کنند و می‌توانند هر بخش دیگر از بدن را درگیر کنند. و در کیهان بی‌انتها پروتئوس که به نام نپتون 8 نیز شناخته می‌شود، دومین قمر بزرگ نپتون محسوب می‌شود. قمر پروتئوس بزرگترین ماه داخلی این سیاره است. این قمر در سال 1989 توسط فضاپیمای وویجر 2 کشف شد. حالا تو برایم بگو، آیا تا به حال شده مانند پروتئوس تغییر شکل مداوم بدهی تا کشف نشوی و یا در فضای مجازی با آواتارهای مختلف خودتو معرفی کرده باشی؟ در کامنت ها از تجربه‌ات برایم بنویس و این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن. شاید رهایی در همین آگاهی نهفته باشد که هویت‌های چنگانه در محیط‌های مجازی می‌تواند آسیب رسان باشد. پس داشتن ثبات در هویت یک جرأت می‌طلبد. تا درود دیگر، بدرود.